سلام. انتقام سخت یا انتقام پلاستیکی؟ بعد از روزها وعده علنی و بیانیه و هشتگ و روزه انتقام سخت خوندن، بالاخره در بامداد 18 دی یگان موشکی سپاه چند تا موشک به بیابونهای عراق شلیک کرد و سر و ته داستان رو هم آوردن. این منبع آگاه در اطلاعات سپاه تاکید کرد در حمله موشکی بامداد امروز 15 موشک به پایگاه عین الاسد اصابت کرده. به گزارش خبرگزاری صدا و سیما به گفته این منبع آگاه تعدادی از نظامیان آمریکایی در این حمله کشته شدند. اینجا صحبت از اصابت 15 تا موشک به عین الاسد میشه، ولی از اونجایی که حتی یک نفر هم خون دماغ نشد و هیچ کس خبرهای تلفات نجومی منابع موثق تیویریش رو نخرید، روز بعد فرمانده هوافضا رو فرستادن که با یک کنفرانس خبری و چند تا عکس هوایی ابعاد انتقام سختشون رو نمایان کنه. بعضی گفتن 12 تا، بعضی گفتن 15 تا، بعضی گفتن بیش از 15. نه، ما کلا 13 فروند موشک شلیک کرد. ما تعداد شلیکامون 13 فروند. خب تا اینجا از اون 15 تا موشک رسیدیم به 13 تا. اما وقتی توی همین عکسایی که توی کنفرانس آورده بود دقیق بشیم، می‌بینیم که از 13 تا هم خبری نیست. چون وقتی نقاط اصابت رو روی تابلو میشمریم، می‌بینیم بله 1 2 3 4 5 و 6 نقطه اصابت بیشتر دیده نمیشه. یعنی اون 13 تا هم آب رفت و فقط 6 تاش خورده توی عین الاسد. حالا باقیش چی شده؟ به استثنای 2 موشک که به صورت طبیعی قبل از رسیدن به سرزمین عراق در سرزمین ایران اصطلاحاً فیل کرد، نشست، بقیه موشک ها بدون هیچ آسیبی وارد شدن. بله، موشک ها وارد عراق شدن، ولی باز به طور طبیعی 5 تا موشک دیگه در اطراف پایگاه آمریکایی ها در اربیل توی بیابون فیل کردن. باز 2 تای دیگه هم توی بیابون‌های غرب عراق فیل کردن و بالاخره 6 تاش رسید به سوله‌ها و سنگرهای خالی عین الاسد. حالا چقدر تلفات گرفتید؟ بحثایی میشه که به اصطلاح اینها قبلا تخلیه کرده بودن اونجا رو. ببینید بعد از این عملیات حداقل 9 سورتی هواپیمای 330 مجروح از اینجا تخلیه کردن به اردن و رژیم صهیونیستی. اینا اسنادش هست. مجروحایی که از اینجا منتقل کردن بردن و تعداد زیاد شنوک مجروحها رو آوردن تو بغداد بیمارستان امریکایی نزدیک سفارت امریکا منتقل کردن اونجا. و به هر حال ما عرض کردم دنبال کشتن نبودیم، ولی میدونیم کشته‌های زیادی دادن. بالاخره 9 سورتی پرواز C-130 با مجروح و جسد رو باور کنیم یا اینکه دنبال کشته نبودید؟ بعد از این همه مجروح و جسد یه عکس، یه دونه فیلم پیدا نکردید که نشون بدید؟ بعد اونایی که پرواز این هواپیماهای غول‌پیکر و هلیکوپتر شینوک رو دیدن، یکیشون یه موبایل نداشت ازشون یه فیلمی هم بگیره؟ از کجا فهمید که توش پر از جسد و مجروحه؟ بعد آخه این همه کشته خانواده‌ای، دوستی، آشنایی نداشتن که حداقل توی فضای مجازی دنبالشون بگردن؟ واقعیت اما اینه که هر چه جلوتر میریم بیشتر روشن میشه که هم عراقی‌ها از قبل خبر داشتن، هم آمریکایی‌ها از قبل میدونستن، هم از 8 ساعت قبل همه رو جابجا کرده بودن و خلاصه اینکه اونجا تو عین الاسد به جز سنگر و سوله خالی چیزی برای اصابت وجود نداشته. حالا بعد از این حمله پفکی قرار چه اتفاقی بیفته؟ اونها خواهند رفت از این منطقه با خسارت و افتضاحی که به بار میارن. از ملت کشورهای مختلف منطقه از اونها میخوام همونطوری که پارلمان عراق تصمیم گرفت به اخراج امریکایی، اونها هم تصمیم بگیرن. کویتی‌ها باید تصمیم بگیرن، اماراتی‌ها باید تصمیم بگیرن، قطری‌ها باید تصمیم بگیرن، بحرینی‌ها باید تصمیم بگیرن، عمانی‌ها باید تصمیم بگیرن، اردنی‌ها باید تصمیم بگیرن، افغانی‌ها باید تصمیم بگیرن. تصمیم بگیرید. اگر تصمیم نگیرید گروه‌ها و هسته‌های مقاومت این تصمیم رو خواهند گرفت و بر شما تحمیل خواهند کرد.
6 تا موشک زده به سوله خالی، بعد انتظار داره که ژئوپلیتیک منطقه عوض بشه. از آمریکا گرفته تا کشورهای خلیج فارس و افغانستان همه باید به حرفش گوش کنن. خب آخه ببین، اگر این 6 تا موشک اینقدر تأثیرات راهبردی داره، پس چرا تو این 40 سال گذشته زودتر این موشک‌ها رو نزدید تا تغییرات منطقه کلید بخوره؟ مگر اینکه خودت هم میدونی که این فقط برای دلخوش کنک چند تا بسیجی مغز نخودی بوده که برای لحظاتی سوزش ترکیدن قاسم سلیمانی رو فراموش کنند. میگم آمریکا خورد، حسابی هم خورد، قشنگ میخوره. تازه این اولشه. من به عنوان یه جوون آمادم جونم و پای رهبرم بدم. آمریکا هیچ غلطی نمیکنه، تازه اولشه. اسرائیل، آمریکا. توی تلویزیونشون هم تا دلتون بخواد تو این چند روز مجرمی آوردن که با بلغور کردن یک سری کلمات و شر و ور با این حمله پفکی به بسیجی‌های وارفته روحیه بده. حریم مردانی از جنس مقاومت و پایداری، این شوق شرف، این شور شهادت، این حماس آفرینی، این موج قدرت نیروهای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران. ولی از همون روز صبح یک خبر دیگه هم به طور همزمان روی وایر خبرگزاری ها رفت که توی رسانه‌های حکومتی کمتر بهش پرداخته شد. و اما یک خبر دیگر، هواپیمای بوئینگ 737 متعلق به خطوط هوایی اوکراین پس از پرواز از فرودگاه دچار نقص فنی شد و سقوط کرد. این نقص فنی موضوعی بود که طبق یک دستورالعمل ویژه همه رسانه‌های حکومتی باید بهش دامن می‌زدند، چون از همون ابتدا احتمال اصابت موشک به این هواپیما هم روی میز اومده بود، احتمالی که مقامات حکومتی به شدت اون رو رد می‌کردند. ولی اون چیزی که برای ما محرز هستش و با اطمینان میتونیم بگیم که این هواپیما موشکی با اون اصابت نکرده. حالا اینکه این اطمینان رو از کجا آورده معلوم نیست، ولی از اونجایی که طبق دستور بنابر انکار واقعیت بود، در این زمینه هر کدومشون تلاش میکردن استدلال‌های جدیدی بتراشن و بعضیا هم تا حد خودزنی خودشون رو ضایع کردند. ببین، اولا که هم بحث پیدا شدن کلاهک، یعنی بقای موشک روسی، هم بقای موشک ایرانی پدافندی کاملا تکذیب کردن. آقای عابدزاده هم چیزی نیست، عکس‌ها دروغ در فضای مجازی. الکی حساسیت و به هر حال شایعه درست نکنن دوستانمون که در فضای مجازی هستن و خیلی ما سابقه خیلی زیاد داریم. چقدر مجاهدین خلق توی عربستان سعودی، چقدر اکانت های مختلف این روزا در کارن که بیان این شایعات رو بچرخونن. اولا گفتن اگر موشک به هواپیما خورده باشه که در آسمان منفجر میشه، اصلا کارش به زمین نمیرسه، که هواپیما اومده رو زمین، با زمین یه برخورد کرده رفته جلوتر و متلاشی شده. پس این بحث موشک کاملا رد. هواپیمای مسافربری ابعادش، سرعتش کاملا مشخصه و فرق داره با هواپیمای جنگی یا پهپاد، کاملا متفاوته. و ایرانی که میتونه هواپیمای آمریکایی رو با خدمه در کنارش با یه پهپاد پیشرفته در ارتفاع 55,000 پایی تشخیص بده، حتما یه هواپیمای مسافربری رو از یه هواپیمای جنگی به راحتی، اونم توی ارتفاع پایین، تشخیص میده. که میان در این شرایط یک هواپیمای مسافربری رو به عنوان اشتباه سامانه پدافندی ما اعلام میکنن، چیزی جز ظلم و خود تحقیری نیست. اما 2 روز بعد از این گفتگو، با اعلام رسمی مورد اصابت قرار گرفتن هواپیما با همون سامانه پدافندی، حقارت کل نظام بیش از پیش بارز شد و حال همشون رو گرفت. حال مردم ایران و حال ما این روزها خوب نیست. 2 تا اتفاق بد افتاده. اولی خب فاجعه و حادثه سقوط هواپیمای مسافربری و دومی نحوه اطلاع رسانی درباره این موضوع. امروز شاهد بودیم که فرمانده نیروی هوافضای سپاه توضیحاتی رو با وجود اینکه خیلی سخت بود ارائه کردند. بله، بعد از 3 روز دروغ بافی و کتمان حقیقت، بالاخره بارون شدن اسناد متعدد از اصابت موشک به هواپیما و ورود کارشناسان خارجی، نهایتاً مجبور شدند به هدف قرار دادن هواپیما
اعتراف کنند. برای توجیه این فاجعه‌ای که به بار آوردن یه سناریویی سرهم کردند و حاجی زاده رو فرستادن تا این قضیه رو ماسمالی کنه، ولی این اومد ابروشو درست کنه، زد چشمش هم کور کرد، چون از نهایه باز ابهامات بیشتری ایجاد شد و معلوم نشد که چه کسی یا کسانی توی این فاجعه نقش داشتن. خب در شب حادثه همه سامانه‌های پدافندی در بالاترین سطح آمادگی به سر می‌بردن. در مراحل مختلف چندین بار به این سامانه‌ها از جمله همین سامانه‌ای که درگیر شده توسط شبکه یکپارچه اعلام میشه که موشک‌های کروزی شلیک شده به سمت کشور و در یکی دو مرحله هم باز تأکید میشه گزارش‌های واصله مبنی بر این هست که این کروزها در مسیرن، آمادگی داشته باشید. وایستا ببینم این شبکه که گفته بود کروز داره میاد این دقیقاً کیه؟ شبکه که خودش حرف نمیزنه، بالاخره کی اون پشت نشسته بود؟ این تیکه رو سری لایی میکشه و رد میشه، چون معلوم نیست که اون شبکه بر اساس کدوم نشانه گفته کروز داره میاد. بعد خود کروزا چی شد؟ اگه شبکتون اینه تو غلط میکنی میگی من ابرقدرتم. ببینید ما که جمهوری اسلامی ایران هستیم، کشور مقتدر، قدرتمند، یعنی من باید بگم یک ابرقدرت هستیم. بله، همین که تا قبلش جلوی پرچم همه نیروهای نیابتیش ادعای ابرقدرتی میکرد، بعدش که فاجعه آفرینیشون رسوا شد اینجوری به پت پت افتاد. موقعی که اطمینان پیدا کردم که این اتفاق افتاده واقعا آرزوی مرگ کردم برای خودم که امروز هم آبرومون رو با خداوند متعال معامله میکنیم و در این شرایط سخت در مقابل این دوربین ها ظاهر شدیم که توضیح بدیم. توضیح چی میخوای بدی؟ بالاخره کی فرمان داد که هواپیمای مسافربری رو با موشک بزنن؟ این سامانه‌ای که ساعت 12 شب اومده اینجا مستقر شده، با توجه به اطلاعاتی که به این اپراتور داده بودن که وضعیت جنگیه و موشک کروز شلیک شده، این بنده خدا این رو کروز تشخیص میده. خب این موظف بوده تو این شرایط تماس بگیره، تاییدیه بگیره، یعنی خط این اپراتور هم از همین نقطه است. منتها تو اون شرایط ظاهرا سیستم ارتباطیش با اختلالی مواجه بوده، حالا یا سامانه‌های جمینگ باعث شده یا شبکه شلوغ بوده، بر ترتیب نمیتونه ارتباط بگیره. 10 ثانیه فرصت داشته تصمیم بگیره و دیگه به هر حال میتونسته بزنه و میتونسته نزنه و تو این شرایط متاسفانه این تصمیم بد رو میگیره و درگیر میشه، موشک شلیک میشه. چی شد؟ چطور شد که نمیتواند ارتباط بگیرد؟ چند لحظه قبل که بهش گفتن کروز داره میاد با کفتر نامبر بهش گفته بودن؟ چطوری که قبلش ارتباط وصل بود، بعدش هم ارتباط داشت که خبر بده کروز زده، ولی عد تو همون 10 ثانیه همه ارتباطات قطع بود و فقط خودش تکی تصمیم گرفت. چی رو میخوای در ببری؟ خب حالا بالاخره متاسفانه اینجا به واسطه یه تصمیم گیری عجولانه یک فرد یه اتفاق و یک فاجعه بزرگ رخ داد. یعنی کل این فاجعه تصمیم عجولانه یک فرد بوده. ببین کامیون هم که میخواد دنده عقب بیاد یه نفر راهنما پشتش داره. و چجوریه که توی حساس ترین شرایط جنگی مهمترین سلاح رو دادی دست یک نفر، بقیه هم رفتن کله پاچه بخورن، بعد این هر وقت خواست شلیک کنه؟ کیو میخوای رنگ کنی تو؟ چون موشک کروز به لحاظ سرعت اساساً او هم یک هواپیمای بدون سرنشین بزرگ است. خب این برادر ما چون در بالاترین حد آمادگی قرار داشت، خبر پرواز کروزها هم به ایشون داده شده بود و برای لحظاتی ارتباط او با SOC قطع شده بود که خبر انتفاع کروزها را بشنوه. با همون تصور وقتی که این هواپیما پرواز میکرد روی صفحه رادار او به یقین رسیده بود که این یک تهدید است و جدی است.
و او با محاسبه این مطلب که این دقیقاً یک کروز هست اقدام به شلیک میکنه. رفته تو استبل ولایت همینجوری برای خوش میبافه میره جلو. حتی مگه شما مدعی نبودید که دقت پدافندتون طوریه که تو ارتفاع 50,000 پایی مور از ماست میکشه بیرون و فقط پهپاد آمریکا رو میزنه؟ حالا چی شد که تو ارتفاع 8,000 پایی موشک 6 متری رو با هواپیمای 40 متری اشتباه میگیرید؟ آخه این موشک اندازه موتور هواپیما هم نیست. ببین، اگر آدم آموزش ندیده گذاشتی پای این سلاح که غلط کردی. اگرم نمیتونی کار با این سلاح یاد بگیری، بیخود کردی این سلاح خریدی. برادران ما از همزمانی شلیک و سقوط هواپیما مشکوک شده بودند و من این رو به شما عرض کنم، خدا گواه هست، ما خودمان منشأ ایجاد این فرضیه شدیم که ممکن است موشک ما اصابت کرده باشد. به ما یه خبری رسید که ما به این پدیده مشکوکیم. ما برادران خودمون رو گفتیم بیشتر بررسی کنیم. ببین، سامانه پدافندیتون که شلیک کرده رو داری میبینی. موشک هم که فشنگ نیست که مثلا گم شده باشه. هواپیمایی هم که سقوط کرده اونم داری میبینی. هر دوشم تو یک زمان اتفاق افتاده. از در و دیوارم دارن میگن که شما موشک زدید. پس دیگه به چی مشکوک شدی؟ چی رو میخواستی بررسی کنی؟ تنها قضیه‌ای که برای بررسی باقی میمونه اینه که چطور این فاجعه رو ماسمالی کنید. حالا چرا همون موقع نگفتید که موشک شلیک کردید؟ بنده موقعی که مطلع شدم صبح چهارشنبه بلافاصله به مسئولین اطلاع دادم این موضوع رو. به من گفتن یه هدفی رو زدیم، ولی تقارن این یه مقدار منو به شک انداخت. من غرب کشور بودم، بلافاصله حرکت کردم به سمت تهران، ولی بین راه من زنگ زدم به مسئولین، گفتم این اتفاق افتاده، من احتمال بالا میدم که هواپیمای خودی رو ما زده باشیم. خب ظاهرا این مسئولین هم اونقدر مسئول نیستن که حتی اسمی داشته باشن. همینطوری به یه مسئولینی اطلاع دادم. خب تا برسم تهران دیدم ستاد کل نیروهای مسلح معموله یک تیم بررسی حادثه تشکیل داده و اینها در واقع این تیم و کسانی که دخیل در این قضیه هم بودن کاملا قرنطینه کردن. پس مشکل این بوده که اونهایی که باید تحقیق میکردن و بعد اطلاع رسانی میکردن اونقدر خودشونو قرنطینه کرده بودن که اصلا از جهان قطع شده بودن، دیگه نمیدونستن که چه فرضیه هایی وجود داره. ما به خدا باور کنید شاید در این یک هفته 10 روز شاید 10 دقیقه تلویزیون ندیده باشیم که اصلا بفهمیم چه اتفاقاتی داره میفته، کی داره اطلاع رسانی. برای اینکه خودش رو از این پروژه دروغ بافی در ببره حتی حاضر بپذیره که 10 روز توی غار بوده. البته اینکه به خاطر خواب زمستانی تو غار رفته باشه. معلوم نیست این چه حکومتی که هیچ مقام رده بالایی از این قضیه خبر نداشته. سردار حاجیزاده گفتن که روز چهارشنبه مطلع شدن، به مسئولان بالاتر رو مطلع کردن. سلسله مراتب خودشون بوده، تو سلسله مراتب خودشون مطلع شده. من قطعا میگم آقای رئیس جمهور نه در کسبت رئیس جمهور و نه در کسبت رئیس شورای امنیت ملی تا عصر جمعه از موضوع مطلع نبودن. بله، نه کسی اطلاع داشته و نه کسی تقصیری داشته و نه عمدی در کار بوده. نه خامنه‌ای که فرمانده کل قوا بوده اطلاع داشته، نه روحانی که رئیس شورای عالی امنیت بوده اطلاع داشته، سلامی که فقط مشکوک بوده، حاجیزاده هم که اطلاع داشته به یه مسئولینی اطلاع داده که معلوم نیست کی بودن. بعد هم که اطلاع داده دیگه بیخیال رفته کنفرانس گذاشته سر حمله به عین الاسد و اونجا هم اصلا به روی خودش که نمیاره هیچ ادعای ابرقدرتی هم میکنه. این وسط فقط یک اپراتوری بوده که اونم بهش گفتن کروز داره میاد، بعدم اونم زده. اینم که کی بهش گفته کروز میادم معلوم نیست. وضعیت حکومت اینه، بعد میگین چرا ملت اومدن بیرون تو خیابون دارن شعار میدن. سپاه بی‌کفایت حامل قتل ملت، سپاه بی‌کفایت حامل قتل ملت. رنگ ما، رنگ ما، رهبر رنگ ما، رنگ ما، رنگ ما، رهبر رنگ ما. این سپاه سپاهی، یا سپاه سپاهی، این سپاه سپاهی.
جمع‌بندی این وضعیت قاراشمیش نظام رو میسپاریم به یک بسیجی ریزشی حامی سپاه که بدون هیچ توضیحی تأثیر این وضعیت نظام رو روی نیروهای بدنه نظام شرح میده. آقا من 2 کلمه حرف حساب بچهای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران دارم. آمریکای جنایتکار شیطان بزرگ کثافتا اومدن سردار سلیمانی ما رو ترور کردن، بعد شما وایسادین گفتین اوی انتقام میگیرم، اوی یک دهنی ازشون سرویس کنم، اوی هشتگ انتقام سخت و فلان و بیسان. بعد چی کار کردین؟ 22 تا موشک دونه خدا تومن و ول دادین تو هوا، رفت کل عراق پیمود خورد زمین خاکی هاشون، یه دونه سرباز زخمی هم نشد، مرز دوایی در. حالا میگیم عیب نداره موشکو خطا رفته، حالا نمیدونه امتحان نکرده بودین، دستت قلقش دستت نبود و آمریکایی جا خالی داده و اینا بماند. هواپیمای اوکراینی برای تو هوا زدین، 160-70 نفر ایرانی بیگناه رو کشتین، حالا باید دیگه ای همه آدم بدین تو اون هواپیمای اوکراینی رو هم بدین، ضایع شدین. تو تشت جنازه ای بزرگوار باید 60-70 نفر آدم زیر دست له بشه. خب چرا؟ همون نگیر، انتقام نگیر، نخواستیم انتقام بگیری، تو از خودمون نکش، نمیخوایم انتقام بگیر. آقای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، 2000 آبرو 2000 ای از ما حساب میبردن تو دنیا سر این قضیه و دیگه فقط شدیم سوژه خنده. میگن ای کم و زیاد کرد ایران 3-4 تا دیگهش میکشیم، اینا دست میذارن به نسل کشی. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، انتقام از کسی نگیر. ما نخواستیم انتقام بگیریم، همین انتقام نگرفتم از سرمون زیاده. در یک کلام حکومت آخوندی با وارد شدن به ماجرای انتقام سخت بزرگترین پروژه خودزنی خودش رو اجرا کرد. پروژه‌ای که تأثیراتش تازه شروع شده. وقتتون بخیر، خدا نگهدار.